سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان شعر فارسی هستید، پس دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 11 از شاهنامه، یعنی بخش اصلی که با پادشاهی کیومرث شروع میشه. خب رسیدیم به قسمت 11 و 10 قسمت قبلی رو هم اگه همراه من بوده باشید در جریان هستید که در قسمت ابتدایی مربوط به دیباچه شاهنامه، مقدمه یا همون به عبارتی سرآغاز شاهنامه بود که مفاهیم بسیار مهمی درش نهفته بود. اگر ندیدید و سرزده به این ویدیو رجوع کردید حتما پیشنهاد میکنم اونها رو ببینید. با دیدگاه فردوسی مخصوصا به نحوه آفرینش آشنا میشید و متوجه میشید که چرا به سلطان محمود غزنوی شاهنامه رو تقدیم کرد. تا برسیم به این بخش لینک پلیلیستش رو براتون این بالا میذارم، حتما بهش مراجعه بکنید اگه ندیدید. اما قسمت 11 در این قسمت که با هم میپردازیم بهش اشاره کرده به پادشاهی کیومرث. اگر خاطرتون بوده باشه شاهنامه که قبل از فردوسی تدارک دیده شده بود شاهنامه ابومنصوری بود که به دست ابومنصور معمری روایت شده بود، داستانگونه بود و نثر بود و فردوسی تصمیم میگیره این نامه خسروی رو که بهش میگفت، یعنی نامه پادشاهان رو و این داستانهای کهن رو تبدیل به نظم بکنه. بنابراین شروع میکنه با داستان کیومرث. حالا کیومرث قضیهش از چه قراره عرض میکنم خدمتتون. داستان کیومرث پیچیدگی های خاص خودش رو داره که عرض میکنم خدمتتون. فقط درخواستم اینه که اگر 10 قسمت قبلی رو دیدید و به اینجا رسیدید، یعنی قطعا به شاهنامه علاقه‌مند هستید، بنابراین از اینجا به بعدش رو لطفاً خیلی با دقت و ریزبینانه ببینید چون عمیق خواهد بود. تایتل این بخش اینه که پادشاهی کیومرث 30 سال بود و پیچیدگی از همینجا شروع میشه. به خاطر اینکه تفسیر کیومرث در متون اوستایی و پهلوی با شاهنامه فرق میکنه. در تنها چیزی که با هم اشتراک دارن همین عدد 30 هست که عرض میکنم چی هست. در متون اوستایی و پهلوی بیشتر به نخستین انسان بودن کیومرث اشاره شده، نه به پادشاهیش. اما در شاهنامه تأکید بر پادشاهی اوست و او رو نخستین پادشاه میدونه فردوسی. اما هر دوشون در عدد 30 با هم اشتراک دارن. به چه ترتیب؟ در متون اوستایی و پهلوی معتقدن که او 30 سال زندگی کرد و در شاهنامه فردوسی معتقد هست که او 30 سال پادشاهی کرد و نخستین پادشاه پیشدادیان بوده که حالا عرض میکنم خدمتون هر کدومش رو. به فردوسی که الان خواهیم پرداخت، من یه توضیح کوچیکی در رابطه با تعابیر اوستایی و پهلوی در رابطه با کیومرث هم عرض میکنم خدمتون. نحوه زایش کیومرث نحوه جذابی هست در متون اوستایی و پهلوی. معتقد هستند بر اساس باورهای کهن که اورمزد یعنی خدای آسمان در یک پیوند مقدس با سپندارمز یعنی زمین باعث زایش کیومرث میشن. یعنی خدای آسمان با زمین یک پیوند مقدس برقرار میکنه و نتیجه این پیوند میشه زایش کیومرث. کیومرث 30 سال زندگی میکنه و پس از اون دچار مرگی میشه، اما نطفه او در زمین دفن میشه. یعنی نطفه کیومرث در زمین که سپندارمز بود دفن میشه. 40 سال اونجا میمونه و پس از 40 سال از این نطفه گیاهی رویش پیدا میکنه، شکل ریواس یا به پهلوی ریباس، که این به صورت نر و ماده رشد میکنه. یعنی 2 تا گیاه در هم پیچیده رشد میکنه و اینا میان بالا و بعدن اینها هم با هم آمیزش پیدا میکنه و نسل بشر ادامه پیدا میکنه. اما در دیدگاه فردوسی همونطور که عرض کردم بیشتر به پادشاهی او، به اینکه اون نخستین پادشاه پیشدادیان بوده اشاره شده و نکته مهم این هست که فردوسی تأکید داره بر اینکه او نه صرفاً پادشاه به عنوان پادشاهی که تخت پادشاهی داره، به عنوان کسی بیان شده در شاهنامه که تمدن سازی رو شروع میکنه. یعنی نوع پوشش رو تغییر میده، نوع خورد و خوراک رو تغییر میده، یعنی یک قاعده‌مندی در پیدار کارش و عملاً باعث میشه که این تمدن شکل بگیره. این بخش یعنی پادشاهی کیومرث حدوداً فکر میکنم دور و بر 70 و خورده بیت هست. من در این بخش اول 20-21 بیتش رو میخونم، در
بخش دوم 25-6 بیت و در بخش انتهایی هم باقی موندهش رو، یعنی توی 3 پست جمعش میکنیم. پس بریم این 20-21 بیت اول رو با هم بخونیم. فردوسی میگه سخنگوی دهقان چه گوید نخست، که تاج بزرگی به گیتی که جست. که بودان که دیهیم بر سر نهاد، ندارد کس از روزگاران به یاد. مگر کس پدر یاد دارد پسر، بگوید تو را یک به یک در به در. که نام بزرگی که آورد پیش، که را بود از آن مهتران پای بیش. پژوهنده نامه باستان، که از پهلوانان زند داستان. چون این گفت کاین تخت و کلاه، کیومرث آورد و او بود شاه. که او چون بشد بر جهان کت خدای، نخستین به کوه اندرون ساخت جای. سر بخت و تختش برآمد ز کوه، پلنگینه پوشید خود با گروه. از او اندر آمد همی پرورش، که پوشیدنی نو بود و نو خورش. به گیتی بر او سال 30 شاه بود، به خوبی چو خورشید برگاه بود. همی تافت زو فر شاهنشهی، چو ماه 2 هفته ز سرو سهی. دد و دام و هر جانور کش بدید، ز گیتی به نزدیک او آرمید. 2 می شدندی بر تخت اوی، از آن فره و بر شده بخت اوی. به رسم نماز آمدندیش پیش، از آن جایگه برگرفتند کیش. پسر بود مرو را یکی خوب روی، هنرمند و همچون پدر نامجوی. سیامک بودش نام و فرخنده بود، کیومرث را دل بدو زنده بود. ز گیتی به دیدار او شاد بود، که پس بارور شاخ و بنیاد بود. به جانش بر از مهر گریان بودی، ز بیم جداییش بریان بودی. برآمد بر این کار یک روزگار، فروزنده شد دولت شهریار. به گیتی نبودش کسی دشمنا، جز اندر نهان ریمن آهرمنا. به رشک اندر آهرمن بدسگال، همی رای زد تا بیاگند یال. بریم برگردیم تفسیرش کنیم. خب بریم سراغ تفسیر 21 بیت نخستی که از پادشاهی کیومرث براتون خوندم. فقط از بیت 1 شروع میکنیم، چون فردوسی هم به همین نحوه جدا کرده، یعنی هر بخش که تموم میشه پادشاه بعدی که شروع میشه دوباره بیت ها رو از بیت 1 شروع میکنه، فقط اینکه خب مشخص باشه چند بیت برای هر پادشاهی سروده. در بیت 1 میگه سخنگوی دهقان چه گوید نخست، که تاج بزرگی به گیتی که جست. سخنگوی اینجا یعنی سخنگوینده، نقال و قصه گو. دهقان معرب دهگان هست، یعنی اعراب به خاطر این کلمه دهگان پارسی بوده. اعراب به خاطر اینکه گ نداشتن جاش ق گذاشتن و شده دهقان. گان پسوند دارنده هست، بنابراین دهگان میشه دارنده ده، عملا میشه کشاورز. برای همین هم ایرانیان رو دهقان نژاد میدونستن، چون همه کشاورز بودن و همین دهقانان همین نامه ها و داستان های کهن رو بازخوانی میکردن. بزرگی هم اینجا سروری و مهتری هست. تاج جستن کنایه از پادشاه شدن و تاجگذاری کردن هست. میگن ببینیم این دهقان قصه گو، چون این نامه های در حقیقت تومار پادشاهان گذشته رو رفته بودن. اگه خاطرتون باشه ابومنصور معمری رفته بود از کوی و برزن از دهقانان و موبدان و اینها جمع کرده بود. الان داره میگه ببینیم این مرد دهقان نژاد که به خود ابومنصور معمری همین رو نسبت داده بود به خاطر اینکه ایرانی بود. میگه ببینیم این دهقان قصه گو درباره این که برای نخستین بار در جهان تاج شاهی و تاج بزرگی بر سر کی گذاشته شد و پادشاه جهان شد، ببینیم چی گفته. در بیت دوم میگه که بودان که دیهیم بر سر نهاد، ندارد کس از روزگاران به یاد. دیهیم یعنی تاج، پیشانی بند، یک کلاه مرصع یعنی رنگارنگ، کلاهی که با جواهرات تزیین شده، اون کنایه از تاج پادشاهی هست. روزگاران هم یعنی دورانهای پیشین. داره میگه که بودان که دیهیم بر سر نهاد. بریم ببینیم این
داستان‌هایی که روایت شده که اولین شاه جهان کی بوده، ببینیم کسی از روزگاران پیشین اصلا به خاطر داره، چون میگه ندارد کس از روزگاران به یاد. ببینیم کسی به خاطر داره نداره، چه کسی بود برای اولین بار این تاج شاهی رو بر سرش گذاشت. چون زمانهای گذشته بوده، همین شکلی یک تعلیقی هم براتون ایجاد میکنه که ممکنه این روایت خیلی روایت دقیق نباشه، چون ممکنه کسی دقیق ازش خبردار نبوده باشه. در بیت سوم میگه مگر کس پدر یاد دارد پسر، بگوید تو را یک به یک در به در. مگر یعنی شاید. پدر در اینجا معنای خود پدر نیست، پدران، نیاکان، پدر بشر، نخستین انسان، گذشتگان، یعنی همون معنای اساطیری کیومرث مد نظر است. یک به یک هم یعنی نسلا در نسل و یکی پس از دیگری. در به در هم یعنی ریز به ریز و مو به مو، با دقت، فصل به فصل، بخش به بخش. میگه مگر کس پدر یاد دارد پسر، یعنی ولی توی بیت قبلی داشت میگفتش که خب چون خیلی به گذشته مربوط میشه ممکنه کسی خیلی ازش مطلع نباشه. اینجا میگه ولی شاید پسری، فرزندی، کسی پدرانش را خوب به خاطر داشته باشه، نیاکانش رو خوب به یاد داشته باشه و برای تو از اونها نسلا در نسل سخن بگه. در بیت 4 میگه که نام بزرگی که آورد پیش، که را بود از آن مهتران پای بیش. نام بزرگی یعنی آوازه پادشاهی، شهرت فرمان روایی. پیش آوردن هم یعنی پیشگام بودن و مقدم بودن. مهتران هم که جمع مهتر هست، قبلا صحبت کردیم، یعنی بزرگتر و سرور. مجازن یعنی همون پادشاه و فرمان روا. پایه هم مجازن اینجا جایگاه و منزلت هست که نام بزرگی که آورد پیش، که این پسری که نیاکان خودش رو یادش هست و میخواد براتون جز به جز راجبش سخن بگه براتون که چه کسی در پادشاهی پیشگام بود، که نام بزرگی که آورد پیش. کی نام پادشاهی رو پیش کشید برای اولین بار؟ کرا بود از آن مهتران پایه بیش، و چه کسی از دیگر پادشاهان بلند مرتبه تر و بلند پایگاه تر بود. در بیت 5 میگه پژوهنده نامه باستان، که از پهلوانان زند داستان. به این شکل تمامش کردم چون با بیت بعدی موقوف المعانی هست، در ابیات بعدی معنیش کامل میشه. خواهشم اینه که حواستون باشه اگر زیاد استفاده میکنید پهلوان غلطه، پهلوان دقیق و صحیح هست، چون از پهلو میاد، از ریشش اینجا است. پژوهنده یعنی جستجو کننده، جوینده، کسی که دنبال چیزی میگرده. باستان هم که یعنی دیرینه و قدیمی. نامه باستان هم که اینجا ازش صحبت کرده همون اشاره میکنه به شاهنامه ابومنصور معمری که جمع‌آوری شده بود و به دست فردوسی رسیده. و پهلوانان هم که عرض کردم یعنی دلاوران. داستان زدن هم یعنی حکایت کردن و نقل کردن. اینجا وقتی میگه پژوهنده نامه باستان، که از پهلوانان زند داستان، یعنی کاوشگر و جوینده و پژوهشگر روایت‌های کهن، این داستان‌های پیشینیان که سرگذشت پهلوانان و دلیران رو روایت میکنه. در بیت 6 چنین گفت کاین تخت و کلاه، کیومرث آورد و او بود شاه. یعنی توی شاهنامه ابومنصور معمری به این شکل نقل شده وقتی میخواسته از پهلوانان و دلیران گذشته صحبت بکنه که اولین نفری که این آیین رو به جا آورده کیومرث بوده که حالا عرض میکنم. آیین یعنی سنت، راه، رسم. تخت و کلاه هم که اینجا بیان کرده، چنین گفت کاین تخت و کلاه. این تخت و کلاه مجازن به معنای پادشاهی و شاهنشاهی هست. این آیین تخت و کلاه هم یعنی قاعده و قانون پادشاهی و سلطنت. از همینجاست که من در ابتدای پست عرض کردم خدمتتون که فردوسی معتقد هست که کیومرث اولین شخص و نخستین انسانی بوده که آیین و راه و رسم زندگی و پادشاهی رو عملاً بنا کرده. یعنی اولین شخصی است که کار تمدنی کرده و به این بخش از وجود کیومرث تکیه داره. خود این کیومرث هم در حقیقت اگه بخوام معناشناسیش بکنم، در اوستا و در زبان پهلوی، در اوستا گیه مرتن نوشته شده. گیه یعنی زنده، جاندار، مرتن یعنی میرا،
یعنی زنده میرا، مجازاً خود انسان هست دیگه، موجودی که زنده است و در انتها به مرگ دچار میشه. در پهلوی هم گیومرد نوشته میشده و خب به مرور در فارسی تحریف شده و به کیومرث رسیده. میگه چنین گفت کاین تخت و کلاه، کیومرث آورد و او بود شاه. یعنی اینطور نقل شده که رسم و سنت پادشاهی رو برای بار نخست کیومرث در جهان بنیان گذاری کرده و او خودش نخستین شاه بوده. بنابراین در بیت 7 یواش یواش ریز میشه در این مسئله. میگه که او چون بشد بر جهان کد خدای، نخستین به کوه اندرون ساخت جای. کد خدای یعنی پادشاه، مالک، صاحب. و به کوه اندرون هم که یعنی خب داخل کوه، اندرون کوه، که معتقد هستن این کوه دماوند بوده و عرض میکنم چرا. و جای هم که یعنی جا و جایگاه یعنی مسکن، جای ساختن یعنی مستقر شدن. میگه وقتی که او پادشاه سراسر جهان شد، نخست در کوه جای گزید و مستقر شد به همراه همراهانش که حالا عرض میکنم چی است. بهش در متون دوره‌های اسلامی گلشاه یا شاهگل هم میگفتن، به خاطر اینکه معتقد بودن طبق همون روایات کهن نطفه او در خاک نهفته میشه و چندین سال اونجا میمونه. در بیت 8 هم ریستر میشه در این مسئله. میگه سر بخت و تختش برآمد ز کوه، پلنگینه پوشید خود با گروه. سر بخت مجازاً یعنی دولت، اقبال، سعادت. سر تخت هم یعنی مجازاً از همون تخت پادشاهی و سلطنت. بنابراین این سر بخت و تخت مجازاً یعنی سعادت و سلطنت. برآمدن هم که به معنای طلوع کردن و بالا اومدن هست. پلنگینه هم اسم مرکب هست، حالا وارد جزئیاتش نمیشیم. یعنی جامه یا یک جوشنی که از در حقیقت پوست پلنگ باشه، یک پوشش از پوست پلنگ، به خاطر اینکه گرما رو خیلی خوب حفظ میکرده و او هم ساکن کوه بوده و مسلما سرد بوده. گروه هم یعنی دسته و قوم. میگه سر بخت و تختش برآمد ز کوه. تو بیت قبلی داشت میگفت تو کوه مستقر شده بود، اینجا میگه پادشاهیش رو هم همونجا شروع کرد و این فر پادشاهیش هم همونجا طلوع کرد و نمایان شد. و پلنگینه پوشید خود با گروه، یعنی راه و رسم پوشانیدن تن رو و لباس پوشیدن به این شکل رو در همون روزگاران او و مردمش شروع کردن و یک جامه و لباس از پوست پلنگ به تنشون کردن. در بیت 9 مجددا تأکید مؤکد میکنه به اینکه کیومرث از لحاظ تمدنی برای شاهنامه و فردوسی مهم بوده. میگه از او اندر آمد همی پرورش، که پوشیدنی نو بود و نو خورش. اندر آمدن یعنی ساخته شدن و اساساً ایجاد شدن، به وجود اومدن. پوشیدنی هم که جامه و لباس هست. نو بودن هم یعنی تازه ایجاد شدن، تازه اومدن، بنیاد نهاده شدن. و خورش هم که به معنای خوراکی و خوردنی هست. ببینید اگر بپذیریم که بر اساس معنایی که تا اینجا با هم رفتیم جلو، کیومرث نخستین شاهی بوده که سعی در ایجاد تمدن داشته، چون در ابیات قبلی هم ذکر کرده بود که شروع کرد رسم پوشانیدن تن رو برقرار کرد با لباس مثلا با پوست پلنگ. اینجا هم داره میگه پرورش و تعلیم آدمیزاد هم با کیومرث شروع شده. از او اندر آمد همی پرورش. پرورش به معنای تعلیم دادن هست. میگه تعلیم دادن هم از او شروع شد، که پوشیدنی نو بود و نو خورش، یعنی او برای اولین بار او بود که نخستین بار لباس به تن انسان کرد و خوراک رو پدید آورد و مرسوم کرد. یعنی شیوه زندگی آدمیزادی رو از شیوه زندگی حیوانات جدا کرد. در بیت 10 میگه به گیتی برو سال 30 شاه بود، به خوبی چو خورشید برگاه بود. برگاه بودن، این گاه یعنی تخت و سریر و در حقیقت تخت سلطنت. برگاه بودن یعنی روی تخت پادشاهی بودن. گیتی هم که یعنی دنیا، زندگی این جهانی. میگه کیومرث 30 سال بر جهان پادشاهی کرد و انقدر پادشاهی برازنده او بود که او وقتی برگاه بود یعنی روی تخت پادشاهی بود، مثل خورشید میدرخشید. به خوبی چو خورشید برگاه بود. همی تافت زو فر شاهنشهی، چو ماه 2 هفته ز سرو سهی. بیت 11 هم هست. این فر شاهنشهی یعنی فر و شکوه شاهی. البته این فر در ایران باستان معانی گوناگونی داشته، نور و روشنی ایزدی هم معنی میده. این
چون ماه 2 هفته یعنی ماه شب 14 که کامل هست. میگه مثل ماه شب 14 که از فراز یک سرو تماشایی و زیبا بتابه، کیومرث شکوه پادشاهیش هم همینقدر پرتو افشان بود. چون اینجا میگه چون ماه 2 هفته ز سرو سهی، میگه مثل ماهی میموند، مثل ماه کاملی میموند که از پشت یک سرو بالا اومده باشه و بتابه. چقدر با شکوه هست. میگه پادشاهی کیومرث هم اینقدر پادشاهی سزاواری بود. در بیت 12 میگه دد و دام و هر جانور کش بدید، ز گیتی به نزدیک او آرمید. دد و دام رو قبلا هم معنی کردم. دد به معنای حیوان وحشی هست، درنده. دام به معنای حیوان رام و اهلی هست. این دد و دام یعنی همه جانوران، اهلی و وحشی. آرمیدن هم که یعنی جای گرفتن و به آرامش رسیدن. دد و دام و هر جانور کش بدید، ز گیتی به نزدیک او آرمید. یعنی هر جانور درنده و حتی اهلی و رامی که به نزدیک او میرسید و او رو میدید، در کنار او آرام و قرار میگرفت، احساس امنیت میکرد. در بیت 13 میگه دوتا میشدندی بر تخت اوی، از آن فره و بر شده بخت اوی. این دوتا میشدن یعنی دوتایی شدن، یعنی خم شدن، دوتا شدن، دلا شدن، خمیده شدن. و این دوتایی شدن بر تخت کسی یعنی کنایه از این که پادشاهی کسی رو پذیرفتن و تعظیم کردن جلوی او. بنابراین این دوتایی شدن به معنای تعظیم کردن و سرخم کردن و فرمان بردار بودن هست. بر شده هم که عرض کردم بارها در شاهنامه، بر شدن به معنای بالا رفتن هست. میگه دوتایی شدندی بر تخت اوی، از آن فره و بر شده بخت اوی. در ادامه بیت قبلی هست. میگه همون دد و دام که عرض کردم حیوان اهلی و وحشی که او رو میدیدن آروم میگرفتن، به خاطر این فرح ایزدی و این شکوه پادشاهی و بخت بلند کیومرث جلوی تخت شاهی او تعظیم میکردند و زانو میزدند و از او فرمان برداری میکردند. در بیت 14 میگه به رسم نماز آمدندیش پیش، از آن جایگه برگرفتند کیش. رسم یعنی شیوه، عادت و آیین. نماز هم اینجا به معنای نمازی که امروز خونده میشه نیست، به معنای پرستش، نیایش و گهگداری، حتی خدمتگزاری هست. آمدندیش هم یعنی برای او آمدند و برگرفتن هم یعنی آغازیدن و شروع کردن. کیش هم یعنی آداب و رسوم و رسم و قاعده و ادب و اینجور صحبت. میگه همه این دد و دام و همه این حیوانات و انسانها و اطرافیان او که در نزدیکی او می اومدن، کرنش کنان یعنی تعظیم کنان نزد کیومرث می رفتن. و اصلا از همین هنگام بود که راه و رسم رفتار در حضور پادشاهان رو یاد گرفتن. اینجا مجددا باز هم داره تاکید مؤکد میکنه به اینکه او داره کار تمدنی میکنه. میگه اصلا از همین نقطه بود که مردم متوجه شدن سلطنت چیه، پادشاهی چیه، اصلا چه شکلی باید در مقابل پادشاه حاضر بشن، چه شکلی به او تعظیم بکنن، چه شکلی به او خدمتگزاری بکنن. در بیت 15 هم صحبت میکنه راجع به پسر او که اسمش هم سیامک بود. حالا عرض میکنم خدمتون از اینجا به بعد بیت 15 هم هستیم. من چند بیت دیگر هم تا بیت 21 که میخونم یه ریزه در رابطه با پسرش صحبت میکنه، اما سطحی. اما اتفاقاتی که برای پسرش میفته رو میذارم در پست بعدی، یعنی از بیت 22 به بعد. در بیت 15 هم میگه پسر بود مرو را یکی خوب روی، هنرمند و همچون پدر نامجوی. این هنر در معنای کهنش با هنر امروز فرق میکنه. دانش‌های کشورداری رو و دانش‌های رزمی و آداب معاشرت رو میگفتن هنر، با چیزی که امروز اسم هنر روش میگذاریم کاملا فرق میکنه. بنابراین هنرمند اونجا در اون زمان دلیر و مبارز قوی هیکلی بوده، نیرومند بوده و آگاه هم بوده، با دانش هم بوده، دانا بوده. خوب روی هم که به معنی زیباروی هست. پسر بود مرو را یکی خوب روی یعنی زیباروی بود. نامجوی هم یعنی سرافراز و سرشناس بود. میگه کیومرث یه پسری داشت زیباروی و نیرومند و دانا مثل پدر خودش و سرافراز و سرفراز. در خرد و نیکی هم بلند آوازه بود. در بیت 16 هم اسمش رو میگه سیامک بودش نام و فرخنده بود، کیومرث را دل بدو زنده بود. سیامک اسم پسرش بوده و سیامک به معنی سیاه موی هست، دارای موی سیاه. و یک کوهی هم هست در
افغانستان اگر اشتباه نکنم در هرات هست، در هرات امروزی هست. اگه سرچ بفرمایید فکر میکنم پیداش میکنم. فرخنده هم به معنای مبارک و میمون هست، خجسته. دل هم اینجا مجازن کل وجود هست. داره میگه نامش سیامک بود و وجودش نیک و خجسته بود و کیومرث به امید او زندگی میکرد. عملا جون کیومرث به او بند بود. میگه کیومرث را دل به دو زنده بود، یعنی همین، خیلی وابسته بود بهش. در بیت 17 هم میگه زگیتی به دیدار او شاد بود، که پس بارور شاخ و بنیاد بود. پس اینجا مخفف پسر هست. علت این که پس هم بیان میشه به خاطر اینه که پس سر پدر می اومده، یعنی پس از پدر می اومده، بنابراین پسر رو پسر هم می گفتن. بنابراین اگر پسر نامیده میشد، پس میشد مخفف پسر، که چیزی که امروز ما بهش میگیم پسر. شاخ هم که شاخه هست. بنیاد هم اینجا ریشه و بن و شالوده و بیخ هست. عملا میگه زگیتی به دیدار او شاد بود، که شادمانی کیومرث کلا در جهان وابسته به این بود که این پسرش رو ببینه، کیومرث رو ببینه، بهش وابسته بود. که پس بارور شاخ و بنیاد بود، چون این پسرش به شبیه یک درخت بارور و تناوری بود که میتونست تبار و نسل و نژاد پادشاهان رو حفظ بکنه. بنابراین به او فقط به یک چشم پسر عادی نگاه نمی‌کرد، او رو یک درخت باروری می‌دید که قرار اون نسل پادشاهان رو ادامه بده. در بیت 18 هم میگه به جانش بر از مهر گریان بودی، ز بیم جداییش بریان بودی. به جان کسی گریان بودن، این یعنی بیمناک و گریان بودن از خطری که ممکنه در کمین یک شخص باشه و اینجا نگرانش بوده. بریان بودن هم یعنی در سوز و گداز بودن و در تب و تاب بودن. به جانش بر از مهر گریان بودی، ز بیم جداییش بریان بودی، یعنی از مهر و محبت بسیاری که به فرزندش به سیامک داشت همیشه نگران جان او بود. همش نگران بود که چه اتفاقی قراره برای او بیفته و از ترسی که از دوری او داشت دائما در سوز و گداز بود و ز بیم جداییش از ترس اینکه یه روزی از او دور بیفته بریان بود، همیشه تب و تاب داشت. در بیت 19 هم میگه برآمد بر این کار یک روزگار، فروزنده شد دولت شهریار. برآمدن یعنی زمان گذشت همین شکلی، بر این کار هم یعنی به همین منوال و به همین ترتیب زمان گذشت، یک روزگار، یک چندی گذشت. فروزنده شدن هم اینجا فروزنده شدن دولت یعنی کنایه از نیکبخت شدن و سعادتمند شدن و اقتدار یافتن پادشاهی است. برآمد بر این کار یک روزگار، فروزنده شد دولت شهریار، یعنی همینجوری به همین منوال چندی رو سپری کرد و پادشاهی کیومرث استیبل شد و عملاً به اوج قدرت رسید و اوج شکوه و بزرگی رو پیدا کرد. و در بیت 20 به یک واژه اشاره میکنه که تا انتهای شاهنامه بسیار باهاش کار داریم و به خیلی چیزها نسبت داده شده. میگه به گیتی نبودش کسی دشمنا، جز اندر نهان ریمن آهرمنا. نبودش که یعنی نبود او را، برای او نبود. اندر نهان هم یعنی در خفا، پنهانی، نهانی. ریمن مخفف اهریمن هست و نابکار، بدکار، پلید و خبیث هست. این آهرمنا که گفته آهرمن نوشته می شده، همون اهریمن هست و این الفی که در انتها بهش اطلاق شده برای اینه که ضرورت شعری وزن رو حفظ بکنه، از وزن نیفته. چون می گفت به گیتی نبودش کسی دشمنا، جز اندر نهان ریمن آهرمنا. این آهرمن یا اهریمن به معنای اندیشه خبیث و پلید هست، راهنمای بد، راهنمای پلید. در مقابل یزدان قرار داره. یزدان راهنما به نیکی بود و اهریمن یا آهرمن راهنمای پلیدی بود که در شاهنامه عرض کردم به خیلی چیزها نسبت داده میشه. به شیطان و دیو و جن هم اهریمن نسبت داده شده. داره راجع به سیامک صحبت میکنه. میگه به گیتی نبودش کسی دشمنا، جز اندر نهان ریمن آهرمنا. هم میتونه راجع به سیامک صحبت بکنه، هم راجع به خود کیومرث، به خاطر اینکه از اینجا به بعد به سیامک میپردازه. حدس بر اینه که اینجا داره راجع به دشمنی اهریمن با سیامک صحبت میکنه.
میگه هیچ کس در سراسر گیتی دشمن او نبود به جز اهریمن بدکار که در نهان اندر نهان یک خباستی داشت و نسبت به او یک دشمنی در دل داشت. در بیت 21 میگه به رشکندر آهرمن بدسگال همی رای زد تا بیا گند یال. رشک که یعنی حسد و حسودی، به رشکندر یعنی در حقیقت غرق شده در حسادت و گرفتار حسادت. بدسگال هم به معنای بدخواه و دشمن هست. ببینید این سگال از سگالیدن میاد. سگالیدن یعنی اندیشیدن. بنابراین بدسگال به کسی میگن که بداندیش هست. بنابراین یک انسان بداندیش بدخواه هست و میتونه دشمنی بکنه. رای زدن هم یعنی اراده کردن، عزم یک کاری رو کردن. یالاگندن هم کنایه از بالیدن، رشد کردن و قوی شدن هست. میگه برشکندر آهرمن بدسگال همی رای زد تا بیا گندیال، یعنی این اهریمن بداندیش غرقه در حسد بدون اینکه دشمنیش رو آشکار بکنه. چون در بیت قبل میگفت اندر نهان، نهانی و پنهانی و در خفا دشمنی میکرد. میاندیشید به در حقیقت از بین بردن پسر کیومرث یعنی سیامک. اینجاست که عرض میکنم از اینجا به بعد چون به سیامک اشاره میکنه این اهریمن رو دشمن سیامک میدونه نه صرفا کیومرث. بنابراین همینجا نگهش داریم چون در ابیات بعدی میگه یکی بچه بودش چو گرگ سترگ دلاور شده با سپاهی بزرگ، که این رو در بخش بعدی با هم دیگه میخونیمش. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض کنم. خب امیدوارم لذت برده باشید. عرض کردم از اینجا به بعد خیلی شاهنامه به هم پیوسته است و خیلی باید با دقت و تیزبینانه و ریزبینانه بهش نگاه بکنید. بنابراین اگر احساس میکنید ممکن از خاطر ببریدش، یک پست رو میتونید 2 بار ببینید. نزدیک بخش بعدی که شد 1 بار دیگه این بخش رو ببینید و بعد برسید به بخش بعدی که از داستان گسسته نشه در ذهنتون. امیدوارم هستم که لذت برده باشید چون از اینجا به بعد تازه لذت قراره درونتون پدیدار بشه در خوندن شاهنامه، چون میرسیم به بخش‌های اساسیش. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفا همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید. اگر هم واقعا قصد حمایتی بیش از این از ما داشتید که به ما واقعا کمک میکنه، اگر دوست داشتید میتونید از دکمه جوین در کنار سابسکرایب استفاده بکنید که منافعی رو برای شما و برای ما در پی داره. و همچنین بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که بچه‌ها همیشه لیستش رو این کنار برای شما قرار میدن و لینکش رو در دیسکریپشن میذارن. یه ذره بگردید در دیسکریپشن لینک همش رو پیدا میکنید. اینستاگرام، فیسبوک، توییتر و غیره. میتونید با کلیک جوین بشید درش. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بکنید و همیاریتون رو به دست ما برسونید که ما بسیار کمک میکنه در تسریع امورمون. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینمتون. به سلامت.